دیگه دوستا بلدشم نشو بدیم که این قصی قرک ده دور از دلشم دیگه دلشم در بلیش نره خیلی خوشمزه هم هستید. از دل سلام وقتی کلکشم بخیر انشالله که در هر جای که هستین خوب و خوش و صحتمند و سر حال باشین زندگیتان سرشار از اتفاقات قشنگ باشه کلکشم جور سلامت باشین عزیزا. باز ما رخشان رساده خدمت شما نازنین قرار دارم با ویدیو خیلی بگم جالب یا جذاب بعضی کارها و مصروفیت های روزانه خود دیگه دوستان شما هم تا آخر ویدیو قد از ما باشین. البته دوستا پیش بگم از اینکه امروز کم ذره کم انرژی شما خیلی زیاد ببخشین دلیل جمعیه که آمیانش بلدشم بگم زوکام یا تیماو کدوم دیگه دوستا التماس دعا دیگه قدیم باشین تا آخر ویدیو را که امروز همون تو گفتم که بلدشم ویدیو بگیرم که چه کار منم و چه مصرفیت دارم ما در کجا زندگی منم دیگه وضعیت زندگی از چه قراره دیگه دوستا تا آخر ویدیو قدیم باشید. اینیم کسته چای از ما این زرقم او برنیم دیگه این دوستا شما هم زرقم دیاتشم منده نمنده آه جل شو دیگه چای از مکسته این زرقم دوله کشاکم تصفانه خیلی بردنش گروه دیگه. اینی هم کسته عزیز سگی از مو البته سگی چی نیست چطوری هموطن چطوری ای کسته ای را یوسون نانمان میگه پرچه گوشت میده همزه خاطر ای کسته در خانه از مو پیش خانه دایم خوابونه دیگه دوستا بلدشم نشو بدیم که این قصی قرک ده دور از دلشم دیگه دلشم در بلیش نره خیلی خوشمزه هم هستید. دیگه این تو اینجا کسته چون نزدیک سرک آدم نمیتینه که در سایه بیشی از خاطر خاکبات مقبات میبخی دیگه دوستا بریم که امروز بلدشم چیز خیلی آماده منم و چیز کار و چیز مصرفیت ده. خب عزیزا بالاخره دیگه اینالی کل چیز آماده کردیم آهسته شروع کنم به غلبیل کدنی آرد البته قد زیدیست روغن برکدم کمان دیستم روغنیه خب خیر باشه بسم الله. البته چیز من کم من دخت آکنه که بس کنه آردیم که راست نایه ایش را غلبیل کنم که چقدر بره عزیزا اینمی رقم که اوشمنین دیگه در اینجا این رقمی سادگه پخته منه مردم ها دیگه شما چی رقم پخته منه شما مطمئن بگین که شما چی رقم پخته منه اینجا مردم ها کسته قدر کشینه نه مثلا دیگه جای تخمی مرغ شاید بلیش گرد کنه
باز از او که تیرشینه دیگه چیزا قنجش گرتمون همشون دیگه فلفل گرتمون نه این چی ما خاطر دیگه خوب خوشمزه باید کمک چیزم قنجش گرتمون بوره و روغن دیگه چیز قنجشی بوره یا شکر دیگه چیز قنجشی گرت نمونم به خاطر از که تیکی ویتو گفته ویتو باید باشه دیگه اختای تو بچه پیشم راست نیمینه بسم الله دوستان شما چند دیرتم زیر قنچکی نخوردین دیگه حتما قنچقیز ما بگید قسمت کامنت شریکین دیگه و همچنان چی رقمیش را شما خوش دارین یا شما چی رقم پخته منین بگین که اگر شما چیزی خیلی خوب شی آسان چی بلدین خوشمزه میه شما قد از ما بگین که ما هم درخم پخته کنم دیگه از ما که سیاسا خیلی خوش درایره چکی را از خاطر ما تصمیم گرفتم که پخته کنم میلم تا خمیر شونه خب دوستای بینهای عزیز دیگه آردم خمریش داد و ما منی تو زوله کدم دیگه اینال قصد دارم که رس کنم و تکی خوشمزه پخته کنم دیگه دوستا البته ببخشین دیگه که ما این مرحله رسیدم دلشون ویدیو نگرفتم دیگه یعنی از یک طرف زکامی و از یک طرف نان دیلادم نمیشه گفتم یک تکی خوشمزه پخته کنم که نان دیلادم شونه چون معمولا تکی خیلی خوشمزه و کلگی خوش داره من خودم که همون رقم هم دیگه شمر مچم دیرش در تکی پخته نکنم البته قدر دیرم نشده گوی چند روز میشه خیلی بیش چمرش شدم
خب خدا قبول کنه که تندور سرخ هم که ناله پیز نمیره، پاس میشه. پاس نمیشه، منظوری که چی میشه؟ گاز لاماره. هم شد آماده. انشالله که خوب شمایی دیگه. ببینش که خراب شد. خب باشه که تکی جوال اوه تازه نو قصر چی داد. كمان دور بدیم. نمیش کم زرد شده. چرا کم دور بدیم مایره. صافیده بیخی نبود مجبوری نرخم کنم. نه. بسم الله. بسم الله. اشتکیش چی رقم شد. ماشاءالله ماشاءالله چقدر خوب شد زرد شده. جایشمون نازنین ها بی اندازه خالی یک تیکی خوش رنگ و مقبولنده. دل آدم بلیش مره بخی. جای شما خالید که عزیزا. نازنین ها اینی مرتوکی هایی که ما پخته کردم دیگه. امیدوارم که خوشش شما هم دشه. دیگه کم و کاستی هایش را ببخشین عزیزای دل. خب نازنین ها هماتون برو
دیگه تشکر شما که قد از ما هستن، همیشه ما را حمایت کنین، ما حمایت فراموش نکنین. ما در حمایت شما نیاز داریم. دیگه دوستان البته بابت کمکاستی های امروز نیست ما وقت ویدیو بود، بخشش باشه به خاطر از اینکه در حال ویدیو گفتم که امروز کم بی انرژیم دیگه، شما ببخشین. دیگه بازم نظریات، پیشنهادات، انتقادات خود قسمت دیگه منطقه از ما شریکین. دیگه ما انتقاد پذیری و نظریات شما بلدزمو با ارزشه. دیگه دوستان منتظری بهترین ویدیوهای ازم باشین که ما بهترین ویدیوها را گرفته و تقدیم نگاهی پرمهر شما نازنین نمونیم. دیگه تا برنامه های بعدی، ویدیوهای بعدی، دیدار بعدی، شما خداوند یکتا به هم تا امانت میدم.